همه چیز بازاریابیه و بازاریابی همه چیزه. این یه تعریف معروف توی دنیای بازاریابی از رجیس مک‌کنا هست که توی سال 1991 توی هاروارد بیزنس ریویو اون رو مطرح کرده. ما هم برای اینکه بتونیم مارکتینگ یا همون بازاریابی رو تعریف بکنیم لازمه که یکم با این تعریف‌ها آشنا بشیم. در نهایت ما هم به این میرسیم که همه چیز بازاریابیه، ولی برای شروع خیلی جواب نمیده. کسی اومد به ما گفت که بازاریابی چیه، نمیتونیم بهش جواب بدیم که بازاریابی همه چیزه. باید دقیق تر اون رو اول بشناسیم و بعد تعریفش کنیم. سلام، من رضا توکلی ام و توی این قسمت فوربو قراره از تعریف مارکتینگ بگم. توی قسمت قبلی که در مورد استراتژی بود اشاره کردم که برای اینکه به اون هدفهای کسب و کارمون برسیم لازمه که با بازاریابی آشنا بشیم. اگر قسمت قبلی که قسمت 121 بود رو ندیدید حتما قبل از این ویدیو اون رو حتما ببینید. اگر بخوام خیلی ساده و کوتاه بازاریابی رو تعریف بکنم باید بگم که بازاریابی مجموعه‌ای از کارهاییه که ما برای معرفی محصولات و خدماتمون به مشتری و مصرف کننده انجام میدیم. بازاریابی به نوعی وصل کننده محصول ما به مشتری ماست، اما این همه تعریف نیست. یه چیز جالب در مورد مارکتینگ اینه که تعریف‌های اون مدام عوض میشه. منبع این قسمت رو میخوام بذارم انجمن بازاریابی آمریکا یا American Marketing Association. این انجمن از سال 1935 داره تعریف مارکتینگ رو بررسی میکنه و اون رو ارائه میده و ما الان با تعریف‌هایی که انجام داده میتونیم متوجه تغییرات دنیای مارکتینگ بشیم. اما قبل از اینکه بریم سراغ تعریف‌ها خیلی کوتاه میخوام از تاریخچه مارکتینگ بهتون بگم. قدمت مارکتینگ تقریبا به قدمت تاریخ پوله، یعنی از زمانی که آدم‌ها سعی کردن بابت فروختن چیزی پولی دریافت بکنن شروع به اجرای تکنیک‌های مارکتینگ هم کردن. اون کسی که میدونسته کجا محصولش رو بفروشه با بسترهای فروش و کانال‌های توزیع آشنا بوده. اون کسی که میتونسته بلندتر داد بزنه تا مردم رو خبردار کنه با تبلیغات آشنا بوده. اون که میدونسته کدوم شهر بره کدوم کشور بره تا مشتری پیدا بکنه با بازار هدف آشنا بوده. ما با اطلاعات جدیدی که داریم میتونیم برای تک تک کارهایی که در گذشته انجام میشده یه تعریفی رو از لحاظ مارکتینگ ارائه بدیم. نکته اصلی اینه که همیشه محصول موجود بوده و بعد به سراغ مشتری میرفتن. این مدل از بازاریابی از همون روزهای اول اختراع پول بوده و حتی تا اوایل قرن 20 هم ادامه داشته، اما کم کم یک تغییراتی ایجاد میشه. حالا بریم سراغ اون تعریف‌های انجمن بازاریابی آمریکا از مارکتینگ. خیلی از تعریف‌هایی که ما الان در مورد مارکتینگ میدونیم از این انجمن اومده و کارهای تحقیقاتیه که اونا روی بخش‌های مختلف بازاریابی انجام دادن. اولین تعریف این انجمن برمیگرده به 1935 که بازاریابی رو اینطوری تعریف کردن: بازاریابی اجرای فعالیت‌هایی در کسب و کار است که جریان کالا و خدمات را از تولید کننده به سمت مصرف کننده هدایت می‌کند. بعد از این تعریف 50 سال طول کشید تا تعریف جدیدتری برای مارکتینگ ارائه بشه. یعنی میشه اینطوری گفت که تا سال 1985 که تعریف بعدی بیاد این تعریف قبلی جواب میداده و درست هم بوده، اما توی این سال تعریف جدید مارکتینگ اینطوری میشه: بازاریابی شامل برنامه ریزی، شکل‌گیری، قیمت‌گذاری، ترویج و توزیع ایده‌ها، محصول و خدمات است به گونه‌ای که برای اهداف فردی و سازمانی رضایت بخش باشد. نکته جالب این تعریف اینه که کنار محصول و خدمات یا همون کالایی که داریم ایده ها هم اضافه شدن. دیگه مارکتینگ صرفاً به فروختن خلاصه نمیشه. بریم سراغ تعریف بعدی. سال 2004 مارکتینگ اینطوری معرفی میشه: بازاریابی مجموعه ای از کارهاست که منجر به خلق ارزش برای مشتری شوند، برقراری ارتباط و مدیریت روابط مشتری به گونه‌ای که به نفع سازمان و ذینفعان آن باشد از دیگر کارهای بازاریابی است. خب توی این تعریف به غیر از تاکیدش روی ارتباط با مشتری بحث خلق ارزش یا در واقع ارزش آفرینی رو هم داریم که به نوعی میشه اون رو یکی از مفاهیم اصلی در حوزه بازاریابی کسب و کارهای اینترنتی و استارتاپ ها دونست.
اما میرسیم به آخرین تعریف مارکتینگ از دیدگاه انجمن بازاریابی آمریکا. این تعریف اولین بار توی سال 2007 ارائه میشه، ولی تا همین الان هم آخرین تعریف این انجمن به حساب میاد و نوشته شده که تا سال 2017 همین تعریف مجددا توسط انجمن تایید شده. تعریف آخر اینطوریه: بازاریابی مجموعه ای از فعالیت هاست که به خلق، ارتباط، تحویل و تبادل پیشنهادهای مربوط می شود که برای مشتریان، کارفرما، شرکا و به صورت کلی برای جامعه ارزش محسوب شوند. تعریف جدید بازاریابی 2 نکته مهم داره. اول اینکه خبری از کالا و محصول و خدمات نیست و همه اینا با هم ترکیب شدن توی کلمه پیشنهادها، offerings. این پیشنهادها ما را از دنیای مارکتینگ سنتی به نوعی وارد دنیای مارکتینگ جدید میکنن، وارد دیجیتال مارکتینگ میکنن، چیزی که ما توی فوربو مشخصا میخوایم اون رو بررسی بکنیم. الان کسب و کارهای اینترنتی که به شکل آنلاین فعالیت میکنن، خیلی اون تعریف قدیمی که صرفا به فروختن محصول اشاره داشت واسهشون کار نمیکنه و باید وارد دیجیتال مارکتینگ بشیم. اضافه کردن پیشنهادها یکی از اون 2 نکته بود که گفتم. یکی دیگهش اینه که اشاره شده که این پیشنهادها باید نه تنها برای کسب و کار بلکه برای جامعه هم ارزش ایجاد بکنن. این چیزی که توی تعریف ویژن استیتمنت هم بهش اشاره کردم. در نهایت ما باید مسیر کسب و کارمون رو در جهتی قرار بدیم که یه چیزی رو به این دنیا اضافه بکنیم. با بودن و فعالیت کردن ما خیلی خوب میشه که بتونیم یه اثری روی مشتری‌ها، روی مردم، روی حوزه کسب و کار، صنعت و بعد به صورت کلی روی خود این دنیا بذاریم. مثل تعریف استراتژی که گفتم ما باید اون رو توی 2 بخش بررسی بکنیم و اهدافمون رو مشخص بکنیم توی ویژن استیتمنت و در واقع میشن استیتمنت. توی مارکتینگ بازاریابی هم یه اصول اینطوری داریم که باز توسط همین انجمن بازاریابی آمریکا معرفی شده. بهش میگن 4P بازاریابی: پروداکت، پرایس، پلیس و پروموشن. توی این 4 بخش باید بیایم مارکتینگ رو، در واقع نقشه مارکتینگمون رو به اصطلاح بچینیم. تعریف هم خیلی ساده است. توی پروداکت باید اول مشخص بکنیم که دقیقاً چه چیزی رو می‌خوایم ارائه بدیم. توی پرایس باید اون رو قیمت گذاری کنیم. توی پلیس که در واقع دیستریبیوشن یا توزیع هست، باید مشخص بکنیم که چطوری می‌خوایم محصول رو ارائه بدیم، کجا می‌خوایم اون رو ارائه بدیم. و در آخر هم پروموشن هم اشاره به این داره که چطوری و با چه روش‌هایی سریعتر مشتری‌ها رو نسبت به کسب و کار و محصولمون آگاه بکنیم. در مورد تک تک این بخشا توی قسمت‌های بعدی فوربو توضیح میدم و دقیق‌تر هر کدوم رو بررسی میکنم. تا اینجا توی این 2 قسمت‌های 121 و 123 با تعریف استراتژی و بعد مارکتینگ آشنا شدیم و حالا میتونیم با درک بهتری بقیه موضوعات تخصصی کسب و کار رو ادامه بدیم. فوربو بجز این قسمت‌های تصویری که الان دارید توی یوتیوب می‌بینید، بیشتر از 120 قسمت به صورت صوتی هم داره که توی اپ‌های پادکست مثل کست باکس و اپل پادکست و اسپاتیفای میتونید به اونا گوش بدید. لینکشون هم در قسمت توضیحات گذاشتم. نظرتون رو حتما در مورد این سری ویدیو بهم بگید. این سبک جدیدیه که توی فوربو دارم اون رو ارائه میدم و نظرتون خیلی کمک میکنه به بهتر شدنش. سایت فوربو هم همیشه در دسترس شما هست. میتونید نسخه متنی چیزایی که توی فوربو میبینید و میشنوید رو بهشون دسترسی داشته باشید. forbodm.com. توضیح دیگه ای نیست. من رضا توکلی ام و مرسی که تا اینجا همراه فوربو بودید.